جناب استاد به چه کسی لقب شیخ الاسلام میدهند که باید داره چه علومی باشه؟ به اون شخصی که متخصص همه فن باشه، مثل شیخ الاسلام ابن تیمیه، مثل شیخ الاسلام ابن قیم، کسی که امام مجتهد باشه. آیا مولوی عبدالحمید شایسته این لقب هست؟ نه، اصلا نه. شما نمیدونم چرا اینقدر دنبال القاب میگرده. قدمته امشي به يسعى معي كل الذي يرجون فضلك، كل الذي يرجون فضلك امطروا، حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.